استاد اول زرد یعنی قیمت حرکت میکنه و بعدش آبی. این دوتا، این آبی و زرد تو این نمودار آخری که براتون نمایش دادم که گفتم مربوط به 18 دقیقه قبل مثلا این آپدیتی که انجام شده، در حوزه خدمتتون عرض شود قیمت و این شاخص های تأثیر گذاره، اون شاخص های کمیه که داره میگه این رشد میکنه، ولی یه لگ زمانی ریزی بینش هست، یعنی یه ذره زودتر این اتفاق میفته، اینکه صدای منو شما دارید؟ یه ذره زودتر، این یه ذره مثلا در حد سلام حالا عرض مثلا میکنم آقای چند مهندس، ساعت وقتتون خواهد بخیر. توی تایم فریم تو این کوتاه بحث تحلیل یا مثلا محتوا کمتر از یک خب ساعت یکی از نکاتی زودتر که تغییرش میذاره، در ولی واقع در یکی از نظر داشته باشید شاخص که هاست نقطه توی قرار تحلیل گذاری محتوا سخت میشه تاثیر وزندهی بذاره. خب به میکروفون عوامل دیگر میشه، من تأثیر باز گذاره کردم اگر نکته توی هست. اتفاق، توی متن، تو هر چی. خب ما الان بر اساس همون الان بخوام بیام توی صدای در شما واقع رو من بازار ندارم، کریپتو البته این رو میکروفون بسنجیم، میتونیم وزن بدیم؟ مثلا اون فرمایش اول شما اول فرمودید راجع به توییتر، خب یکی از چیزهایی که وزن بالایی سلام. داره این هست، میتونید یه ترتیبی به ما بفرمایید که شاخصهایی که بر اساس وزن، وزنی که و تأثیر بیشتری بر اساس اون وزنه میذارن توی قیمت بله با رویکرد تحلیل محتوا عرض میکنم ما. بله، بله ببینید، بله، متوجه شدم. ببینید پیدا کردن، شما دنبال یک KPI هستی که بگی من بغیر از اینکه از این وبسایت هایی که به عنوان خروجی دیتا میتونم ازش استفاده بکنم، خودم شخصا بشینم این کار رو انجام بدم، درست متوجه شدم؟ ببینید هر چقدر رسانه همه‌گیرتر باشه تأثیرش به مراتب بیشتره. اولین چیزی که شما میبینید توییتر که تو توییتر میخوره، یا اینکه یه بازه هم آقای ایلان ماسک صبح بلند میشه یه دونه توییت میزد مثلا این دوج کوین، یه دفعه همه میرفتن دوج کوین میخریدن، بعد الان دیدین که یه موقع افت کرده، کپیتال مارکتش هم اومده پایین. و اولین شاخص، شاخص مربوط به توییتر هست. توی توییتر هم حالا میاد عوامل مختلف رو میبینه، مثلا خبر مثبت باشه، خبر منفی باشه، نمیدونم حس خوبی رو منتقل بکنه، حس خوبی رو منتقل نکنه، تو واجه هایی که به کار میبره. این 93 تا فاکتور اومده گفته و این سایت اومده بر اساس اون 93 تا دسته بندی انجام شده. شما برید وقتی متدولوژی رو میخونید متوجه میشید چه کار قشنگی رو انجام داده، اما پشتش نیومده بگه که من کدوم رو مثلا رتبه بالاتر گذاشتم، کدوم رو رتبه پایینتر. اما وقتی که یه نگاهی میکنید، شما اگر مثلا در مورد باگ صحبت شده باشه توی یه دونه از اینها، خب میتونه یعنی قطعا تاثیر وحشتناکی داره، تاثیر منفی داره. اگر در مورد مثلا جوین شدن دو تا پارتنر با یکی از این پلتفرم ها باشه، یا یه پارتنر با یکی از این پلتفرم ها باشه برای انجام عملیات مالی و انتقال ارزش روی توییتر شبکه بلاک بعدش چین، یه خبر مثبته. و این اخبار رو کجا میبینی؟ بعدش میبینی تو بیت کوین تاک میبینی. چرا؟ چون تو توییتر شما حجم تکستی که میتونی بزنی و اصلا کاراکتر ممنون. توییتر یک مقاله نمی نویسه کسی توش، محدودیت داره. به اضافه اینکه حالا میخواد بره توضیحات بیشتر و فنی بده، میره سراغ چی؟ میره بیت کوین تاک. پس اول از همه توی بله سایت های از این دست. خواهش میکنم. خب رفتیم این چند تا رو با هم دیدیم و احساس کردیم که این بازار عجب بازار خاصی هستش که ما میتونیم. من صدای یکی از دوستان دارم، برگشت صدا هست، و اگه کسی میکروفونش بازه زحمتش بکشه ببنده.
خب دوست پشتیبانمون هم که فکر نمی کنم میکروفونش باز باشه. خب بحث ATH پیش اومد. پس ما در حالت قبلی رفتیم رو به غیر از فاکتور، پس دیدیم یه عالمه فاکتور توی بازار وجود داره توی حوزه قیمت و حجم معاملات، اما وقتی میاد توی حوزه دیتا و متن دیگه اصلا اینا مطرح نیست و اون برداشته. یه قاعده تو اقتصاد وجود داره، وقتی همه فکر میکنن که در آینده نزدیک قیمت یه چیزی بالا میره، همون لحظه میره بالا. حکایتش هم همین روزها میتونید در دور میادین بزرگ شهر صرافی‌ها و تلافروشی‌ها ببینید که دارن مردم صف میکشن برای فروش، حالا یا یه تعداد زیادی خریدار هستن. یکی از تکنیکای، اتفاقا امروز من داشتم صفحه یکی از این دوستانی که تو حوزه کریپتو هم فعال هست رو میدیدم، به تمسخر داره فیلم میگیره و میگه اینها مثلا حالا اومدن تو صف وایسادن بخرن. راهکار کریپتوکارنسی دارین شما برای خرید دلار؟ اگه کسی میخواد توضیح بده من میکروفونش باز کنم. آفرین، یعنی کیف کردم، اگر غیر از این بود باید شک میکردیم توی دوره. کاملا درسته تتر. چرا باید برم از وقتی میره تتر میخره، خودش میدونه خودش، و اون صرافی دیگه، صرافی آنلاین، و مطابق قانون بانک مرکزی میدانید که هیچ کدوم از صرافی هایی که پول فیات دارن، یعنی پول کاغذی، دلار داره میده، یورو میده، پوند میده، اجازه فعالیت در کریپتو رو ندارن. فقط بازار صرافی هاست که به سیستم سنا هم فصله. طلا هم همینطوریه دیگه، درست میگم دوستانی که اگر کار طلا کرده باشن؟ طلا فروشی هم به سیستم سنا وصله برای خرید شمش و فروشش و سکه و اگه کسی میدونه ممنون میشم اینجا اطلاعات شما به اشتراک بذاره. و خب همه اینها تأثیر چی داره؟ این که من اگر میدونم میتونم از پشت لپتاپم تو خونه بدون ریسک سرقت و انتقال پول و داستانهای مترتب اون خرید دلار انجام بدم، به عنوان یه فرصت سرمایه گذاری بهش نگاه کنم، بخرم و بعد توی بازه بفروشم، گین خودشو میبره. به این زمان که یه تقاضای واهی هم وارد بازار نکرده، همون صفای جل صرافی ها و آدم های حیرون و هیجان زده که تو همین فیرن گرید ایندکسه، واقعا بعد این نمودار رفته باشه اون تا از نظر هرس و طمع، خیلی راحت میتونه از پشت لپتاپش بخره، راحت هم بفروشه. نگران نگهداریش، سرقتش، این روزا میبینیم که یه اتفاقاتی میفته تو خیابون ببره مثلا بخواد نقدش کنه، خفتش بکنن، بگیرنش، از این قصه ها نداره. گرونتر هست دلار دیجیتال، همونطور هم زمانی که میخوای بفروشی گرونتر از کاغذی میفروشی، پس اینجوری نیستش که شما دو سر باخت براتون باشه. گرونتر میخری نسبت به کاغذی، گرونتر میفروشی، و اصلا مقایسه رو از ذهنتون دور کنید. من به قیمت مثلا 25 تومن خریدم، به یه قیمتی بالاتر یا پایینترش با استاپلاس دارم عرضه میکنم، حالا یا سود شناسایی میکنم یا استاپلاسم روشن میشه و ضرر شناسایی میکنم، از بازار خارج میشم. داستان ATH هم یکی از فاکتورهای مهمه توی حوزه کریپتوکارنسیه. ATH میشه All Time High، قله تاریخیشه، یعنی بالاترین قلهی که برایش وجود داشت. یک ATH برای بیتکوین بود حدود 20,000 دلار. خیلی هم به حق و درست بهش عکس العمل نشون دادن، اومدن شناسایی سود کردن، ولی این دسته یه مقدار رو ماشه خوب عمل نکرد زمانی که قرار بود دوباره بخره. علتش هم اینه که این بازار 7 در 24 با همون فرمون بورس اومد خرید کرد، که الان میخرم تو بورس، حجم مبنا دارم، دامنه نوسان دارم، ناظر دارم، ابطال معاملات دارم، اینجا هیچ کدوم از اینا رو که نداری چی، 7 در 24 هم هست، یه پامپ و دامپشم پوست عمل میکنه. این روزا خب خیلی قیمت سر زبون افتاده، بازار خوبی هم هست تقریبا برای بلند مدت بهش نگاه بکنی. خیلی دارن میان سمت این که خب مثلا تا
طرف فلان رفیق هم یه شبه چندین هزار دلار یا مثلا چند ده میلیون یا 100 میلیون یا عددهای خیلی بیشتر سود شناسایی کرده، خیلی عالیه. در پاسخ به این دوستان باید گفت که همین جوری هم امکان از دست دادن منابع مالیش وجود داره. پس اگه مدیریت ریسک نداشته باشه، کاراکتر شخصیتیش رو در نیاورده باشه، دخلش تو این بازار اومده. من یه ذره دیگه برم جلو، بعد بریم سراغ ATH. علائم سقوط و اصلاح از اون آژیرا هست که میزنه، باید حواسمون باشه از این الارمایی که توی سیستم باید برای خودمون ست بکنیم. یکی بحث رشد سریع و غیر عادی قیمت ها هست که نشأت گرفته از پامپ و دامپ قیمت روانی و گره های ذهنی قیمت. میدونید عدد ذهن این لامصب سر یه چیزایی گیره دوستان، یعنی مثلا عددهای روند 20,000، 50، 100، 150، 200، اینا عددهای روندیه که ذهن بهش قفله. اگر این مسیر رو رد کنه بیت تا 70 میره، ولی ذهن به 70 گیر نیست. حالا تکنیکالیستی بهش نگاه بکنیم هست، عدد ذهن به اینا گیر داره. رشد کارمزد ها مهمترین داستان مربوط به این حوزه هست، که آخرین باری که بیت کوین به یه ATH رسید و بعد سقوط کرد و اومد در نهایت به 3700 تا رسید و بعد دوباره جمع کرد اومد بالا، کارمزد ها بابت هر تراکنش به 54 دلار رسید. فقط نکتهش در ذهنتون هستش دیگه، این 54 دلار ربطی به حجم معامله داره یا نداره؟ نداره. ممنون ممنون، عالیه، کیف میکنم، همه سر کلاسن پر انرژی. و فقط من نمیدونم این ساعت من انقدر تون تون میگذره یا ساعت شما هم همین جوریه. رشد قیمت، رشد کارمزد به 54 رسیده و الان حدود مثلا 19 20 دلاره، که باید حواسمون باشه این از زیر 12 دلار شروع شد. فاصله کمی، دوستانی که دوره دوم با من دارن میان، روزهای اولی که تو دوره اول با هم صحبت کردیم بوده 12 دلار بود. پس یکی از علائم سقوط و اصلاح قیمت، ببین دو تا رو با هم گفتم، این کورکشنه، هر دوه ما چیزی شاید ببینید یه مقدار بازار اتمسفرش با سال 2017 عوض شده. من خیلی هم آدمای معتبر رو که میخوندم اظهار نظراشون رو، میگفت سال 2017 جریان فرق می‌کرد، کی میشناخته بیت کوین رو، کی کریپتوکارنسی رو میشناخته، کی این همه کوین تو بازار بوده، ارزش مارکت کپ بالغ بر 1.3 تریلیون دلار رسیده، عدد بزرگی هست. در نتیجه یه مقدار شرایط فرق میکنه، بعدم اینکه ابزارهایی که اومده کمک داره میکنه، یواش یواش شرکت ها و سازمان ها و نهاد های سرمایه گذاری هم وارد این حوزه بشن. جلسه آخر روم سی اف تی میخوایم با هم گپ مفصلی بزنیم. تعداد تراکنش های تایید نشده یه دفعه، مثلا میگن تو شبکه تعداد تراکنش ها تایید نشده یه دفعه رفت بالا، این به عنوان یه شاخص بعد در نظر بگیریم برای اصلاح قیمت. بحث ضریب همبستگی رو داریم که با هم یه بار دیگه به خاطر سوالات بسیار خوبی که دوستان پرسیده بودن دوباره بهش مراجعه میکنیم، یه نگاهی میندازیم، مفهوم ضریب همبستگی رو میبینیم. بذارید دیگه خیلی پیچیده و حجیم نشه، من اینجا استوب شیر بزنم برم سراغ ATH. ببینید ATH all time high میخواد بگه که تو ردیف اول، بذار من این لینک رو برای شما بفرستم مثل همیشه دوستمون آقای شفیعی